یه روز مثل هر روز دیگه نشسته بودم و توی یوتیوب داشتم میگشتم و ویدیوهای جیدن انیمیشنز رو داشتم نگاه میکردم. بعد یه لحظه یه ایده کوچیک به ذهنم رسید، اینکه هی چی میشد اگه منم از این انیمیشن ها میساختم. این ایده رو فقط توی ذهنم نگه داشتم به امید اینکه یه روز کلاً فراموشش کنم و همونطور که شاید حدس بزنید این ایده هیچ وقت فراموش نشد، بلکه هی داشت بیشتر و بیشتر میشد، طوری که من فقط یه جا می نشستم و میتونستم تمام اتفاقات زندگیمو به صورت انیمیشن تو سرم ببینم. در این حد از اون بر به خودم میگفتم بیخیال، مگه چقدر داستان واسه گفتن و انیمیت کردن دارن. چند روز بعد از اون موقع ناخواسته رفتم ویدیوهای 10 سال پیش جیدن رو نگاه کردم. فقط برای کنجکاوی داشتم اون ویدیوها رو نگاه میکردم. بعد حتی میخواستم ببینم که در مورد چه موضوعی صحبت میکنه، چجوری انیمیشناش رو میساخته و حتی ایده های خیلی بیشتری بهم دادن. بعد از اون ویدیوهاش رو نگاه میکردم و واسه خودم تحلیل میکردم، این که از چه راه و روشی رفته، چجوری لیپ سینک میکنه، چجوری کاراکترش رو انیمیت میکنه و آخرش به این نتیجه رسیدم که اینا خیلی سادن، چرا من نتونم؟ فقط به یه نسخه کارتونی خودم نیاز داشتم، یه اسکریپت و یه موضوع که در موردش صحبت کنم و صدا. فکر کردم به این که باید یه جا میشستم و صدامو ضبط میکردم خیلی واسم سخت بود و هر روز به این فکر کردم که چجوری قراره این کار رو انجام بدم. مثلا فکر کردم به این که چجوری قراره کاراکترمو بکشم و چجوری انیمیتش کنم. خیلی ساده بود، فقط یه روز فکر کردن نیاز داشت. ولی ضبط صدا نمیدونم چند روز، ولی چند هفته، مطمئنم چند هفته طول کشید. حتی نوشتن اسکریپت هم اونقدر سخت نبود، فقط نیاز داشتم یه جا آروم بشینم و بنویسم که باز توی این کارم اونقدر خوب نیستم، ولی باز تونستم یه جا بشینم و بنویسم. همینطور رفته فکر کردم به اینکه باید صدامو ضبط بکنم و اینکه نمیخواستم صدامو ضبط کنم. این ایده کل انیمیشن داشت تو سرم کم رنگ تر میشد. حتی اینطوری با خودم فکر میکردم که حالا اینطوری هم نیست که با انجام ندادنش چیزی رو از دست بدم، تا اینکه یک چیزی رو یادم اومد، یک چیزی از گذشته که فراموشش کرده بودم و اون هانیه 14-15 ساله بود. آره، اون دوره‌ای که تو قرنطینه نشسته بودم و انیمیشن‌های مختلف و زیادی رو نگاه می‌کردم. حالا نمیشه گفت اونقدر زیاد، ولی خب آره، همون موقع بود که فهمیده بودم رشته انیمیشن تو هنرستان وجود داره و اونجا یه هدف جدید واسه خودم پیدا کردم و اون هدف این بود که یه روز انیمیشن خودم رو بسازم، که البته تا همین چند وقت پیش اون آرزو رو یه آرزوی بچگانه در نظر گرفته بودم، تا اینکه دوباره اون خاطرات زنده شدم. پس میشه یه طورایی گفت که این کار رو شروع کردم واسه یه هانیه گذشته، هانیه 15 ساله، شدم 14 ساله، یادم نیست دقیقا چند سالم بود که اون آرزو رو داشتم، ولی خب همون حدودا. بعد از این داستانو باز ضبط کردن صدا بود که من رو اذیت میکرد. اصلا دلم نمیخواست صدامو ضبط کنم، ولی برای ویدیو نیاز داشتم. چند روزی طول کشید تا اینکه به این نتیجه برسم که باید چه کار کنم. روزهایی رو واسه خودم در نظر میگرفتم، ولی یا خسته بودم یا حسش نبود. جدا از اینا باید کمی هم نقش بازی کنم که انرژی نیاز داره. یعنی چطور باید اونقدر انرژی جمع کنم که فقط یه جا بشینم و داستان تعریف کنم. اگه میخواستم خیلی معمولی صحبت کنم، میتونستم همون اول متنمو به هوش مصنوعی بدم و اون برام بخونه، با اینکه شاید واقعا بتونه اون پر انرژی تر از من صحبت کنه، ولی من کار با هوش مصنوعی رو به این صورت دوست ندارم، پس باید خودم انجامش بدم.
اما اول که بالاخره جرأت اینو داشتم که صدامو ضبط کنم و صحبت کنم، اسکریپتی که نوشته بودم و برداشتم و نگاه کردم و چرا اینقدر گیج کننده بود. انگار که اولین بار بود که داشتم اون متنو میدیدم و حتی چند بار از روش میخوندم که مطمئن شم که قراره دقیقاً چی بگم. از یه بار احساس کردم که یهو همه جا خیلی ساکت شد و اگه حرف میزدم صدام قرار بود همه جا پخشه و حس میکردم که اصلا راحت نیستم و دیگه دلم نمیخواد صحبت کنم، ولی بالاخره اون کار رو انجام دادم. صدام رو ضبط کردم. بعد از ضبط صدا بهش گوش دادم و اینطوری بودم که برای بار اول خوبه، ولی وقتی که دوباره بهش گوش دادم اینطوری شدم که خب شاید اینقدر هم جالب نباشه. الان برای بار دوم صدامو ضبط کردم و تا الان خیلی خوب پیش رفت. و یه چیز دیگه، دیشب به اتفاق چند تا ویدیو پیدا کردم که توش یاد داده بود که چجوری حرف بزنیم و من اونجا اینطوری بودم که جدی من واقعا نمیدونم چجوری باید حرف بزنم. چرا باید اینقدر حرف زدن سخت باشه؟ اینطوری هم نیست که تا حالا حرف نزده باشم، ولی برام جالب بود که واقعا چون که به مدت زیادی حرف نزده بودم واقعا حرف زدن یادم رفته بود. این مثل آدمی که توی غار زندگی میکنه، چون واقعا من توی یک گوشه از خونه واسه خودم زندگی میکنم بدون اینکه با کسی دیگه صحبت کنم. و آیا من از این وضع آدم افسرده و ناراحتی هستم؟ نه، معلومه که نه. خیلی هم خوشحالم. چیزی هم که در این حین متوجه شدم این بود که من خیلی کاراکترم و پر انرژی میکشم و این که داره این کارو میکنه اون کارو میکنه و همیشه شاد و شنگوله، ولی از اون ور صدای خودم نمیتونه همچین انرژی رو منتقل کنه. من متاسفم پر انرژی نیستم. الان فقط باید به این فکر کنم که چجوری ویدیو رو تمام کنم، مثلا خداحافظ یا بدرود تا ویدیوی دیگر. احتمالاً بشینم و بیشتر بهش فکر کنم که بتونه با کل ویدیو یه همخونی رو داشته باشه. پس فعلا